دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. منم خوشحال از اینکه اسم بچه‌هام همونطور که خودم و احمد دوست داشتیم شده بود، سر از پا نمیشناختم و بعد از مدت‌ها شادی مهمون قلبم شده بود. اون روز بیبی به خاطر داغدار بودنمون مراسم زنونه رو کامل کنسل کرده بود. کنار زری ماما تو اتاق نشسته بودم و با دقت به حرکات دستاش نگاه می‌کردم. کهنه بهار رو عوض کرد و قنداقش رو محکم دورش بست. همه کارای بچه‌ها رو خودش انجام میداد. منم فقط بچه‌ها شیر میدادم. زری ماما امید و دمر کرد روی زانوش و شروع کرد کمرش رو ماساژ دادن. از سر شب بچه‌م بیقراری می‌کرد و یه لحظه آروم نگرفته بود. زری ماما میگفت حتما تو مجلس چش خورده. با نگرانی چش دوخته بودم به حرکات دستای زری ماما که با مهارت خاصی روی تن نحیف امیدم بالا و پایین میشد. دختر، جای اینکه اینجا بشینی و منو نگاه کنی، پاشو برو از آفتاب یه مش اسفند بگیر، بیار بالا سر بچه تاب بدم. شاید آروم گرفت. بدون هیچ تعللی از جا پریدم و از اتاق بیرون زدم. دلم اما این سیر و سرکه میجوشید. نگران بچه بودم. قدممو تند کردم تا زودتر برسم به مطبخ. ننه آفتاب عین فرفره تو مطبخ میچرخید و بساط شام رو آماده میکرد. صدقه سر کارای زری ماما خوب جای اسفندا رو بلد بودم. از بس که از روز تولد بچه‌ها هر روز خدا یه مش اسفند دود کرده بود و دور سر هر ستامون تاب داده بود. پر اسفند کردم و بی سر و صدا قدم برداشتم سمت اتاقمون. اما وقتی از جلوی اتاق خان بابا میگذشتم، صدای پچ‌پچ چند نفر توجهمو جلب کرد. با اینکه آدمی نبودم که بخوام فالگوش وایسم، یکی فضولی کنم، اما انگار اون شب خواست خدا بود که یه حسی ته دلم میگفت گوش وایسا. دور و برمو نگاه کردم و وقتی از خالی بودن راه رو مطمئن شدم، سرمو به در اتاق خان بابا چسبوندم تا راحت‌تر صداشون رو بشنوم. مگه نمیخواید من عقدش کنم؟ پس باید به حرفم گوش بدید. صدای جمال بود که از عصبانیت میلرزید. میدونستم دارن در مورد من حرف میزنن. از اضطراب اینکه کسی منو تو اون حال نبینه، کف دستام خیس عرق شده بود و همینجور میلرزید. گوشمو بیشتر به در نزدیک کردم که صدای بیبی رو شنیدم. بچه‌م راست میگه تیمور خان. هر چی باشه قرار اون واسه بچه‌ها پدری کنه. حق داره همچین چیزی ازمون بخواد. حرف بدی هم نزده. قلبم توی سینم بیقراری میکرد. دل تو دلم نبود بفهمم خواسته ی جمال چیه که واسه خاطر راضی کردن خان بابا اینجوری به جلز و ولز افتادن. صدای عصبی خان بابا که برخلاف اون دوتا هیچ تلاشی واسه پایین آوردنش نمیکرد تو کل عمارت پیچیده بود. اما لحظاتی بعد از چیزی که از زبونش شنیده بودم وحشت کل وجودمو فرا گرفت. به ولای علی درم آروم نمیگیره. چجوری میتونم تنها یادگار احمدمو ازش بگیرم و اسم تو رو جای پدرش بنویسم تو سجلش؟ به خدا که تن احمد تو گور میلرزه و حلالمون نمیکنه. این دختر یتیمه. نفرینش دامنمونو میگیره. انتظار داریم بچه‌هاشو بزنن به نام یکی دیگه. با شنیدن حرفای خان بابا هجوم خون زیر پوستمو حس کردم. تمام تنم گور گرفته بود. انگار که یه سطح آب جوش خالی کرده بودن رو سرم. دنیا رو سرم آوار شده بود. اگه به احترام خان بابا نبود، همون لحظه حمله می‌کردم توی اتاق و خرخره اون جمال از خدا بی خبر رو از جاش می‌کندم و مینداختم دور. باورم نمی‌شد که بیبیم سعی داشت با حرفاش خان بابا رو آروم کنه و حرف جمال رو به کرسی بنشونه. چجوری دلش میومد بچه‌های احمدش تا آخر عمرشون اسم جمال رو به عنوان پدر یدک بکشن. چجوری دلش میومد اسم احمد واسه همیشه از صفحه روزگار محو بشه. اونا وقتی به اسم پسر خودشون رحم نمی‌کردن، چه انتظار بیجایی داشتم که به من رحم کنن. تا اون روز امید داشتم حرفای زری ماما همه اشتباه باشه و اون چه که پشت درای بسته از زبون بیبی شنیده بودم هم همینطور. و اصلا قرار نباشه منو پای سفره عقد جمال بنشونن. اما انگار کابوس این مدتم داشت به حقیقت میپیوست. تازه کلی وحشتناکتر از اون چیزی که فکرشو میکردم. اما نه، من نمیتونستم یه جا بشینم و نگاه کنم بچه‌هایی که 9 ماه تو شکم بزرگ کرده بودم بشن مال یکی دیگه. به همین راحتی. با شنیدن صدای پای یه نفر که داشت بهم نزدیک میشد، با فکری آشفته راه افتادم سمت اتاقم. به محض ورودم زری ماما با اون چهره جدی گفت: دختر، رفتی اسفند بکاری یا برام بیاری؟ عین دختر 14 ساله سر به هوایی. خیر سرت مادر 2 تا بچه‌ای. یکم بذار کنار این حواس پرتیا رو. اما من تمام فکر و ذهنم پی حرفایی بود که شنیده بودم. بدون اینکه جواب زری ماما رو بدم، مشتمو جلوش گرفتم. نگاهش که به اسفندای له شده کف دستم افتاد، نوشی کرد و سرشو به نشونه تأسف تکون داد. دختر، همین یه کار ساده ام از دستت بر نمیاد.
بی‌حوصله تر از این حرفا بودم که بتونم به قرقراش جواب بدم. بالا سر بچه‌هام نشستم و زل زدم بهشون. این 2 بچه تنها دارایی و تنها امید من توی این زندگی بودن و حالا به همین راحتی می‌خواستن از چنگم درشون بیارن. زری ماما یه دونه اسفند توی دستش گرفته بود و با تیزی سنجاق سینه‌اش روشو سوراخ می‌کرد و اسم کسایی رو که حس می‌کرد امید و چشم زده بودن می‌آورد. اولین اسمی که آورد باعث شد اشکم سرازیر بشه. گلنسا خاتون. چقدر ساده بودم که فکر می‌کردم میشینه و دست رو دست میذاره تا من بشم هووش و توی همین امارت ور دلش بچه‌هامو بزرگ کنم. با نقشه‌ای که واسم کشیده بود سعی داشت از میدون بدرم کنه. چه شده دختر؟ رفتی یه اسفند بیاری جنی شدی؟ چرا بالا سر بچه یه بدحال گریه می‌کنی؟ پاشو برو اون طرف، شگون نداره. بدون اینکه جوابش رو بدم از بچه‌ها فاصله گرفتم و یه گوشه نشستم. بی‌کس و کارتر از اونی بودم که بتونم حرفمو بزنم و یه نفر پشتمو بگیره. ولی نشستن و دست رو دست گذاشتنم اصلاً جایز نبود. نمیتونستم بچه‌هامو 2 دستی تقدیم گلنسا کنم. موقع شام همه دور سفره توی مهمونخونه نشسته بودیم و من دائم با غذام بازی می‌کردم و تمام حواسم پی رفتار گلنسا بود که کنار جمال نشسته بود و با دستای خودش واسش لقمه می‌گرفت و دهنش می‌ذاشت. کاری که توی اون مدت حداقل من یکی اصلا ازش ندیده بودم. با خودم فکر کردم تنها کسی که شاید بتونم با حرفام رامش کنم فقط خود خان باباست. واسه همین وقتی غذاشو تموم کرد و از مهمونخونه بیرون رفت، معذرت‌خواهی کردم و پشتبندش از سر سفره بلند شدم. باید باهاش تنها حرف می‌زدم قبل از اینکه بیبی سر برسه. نقطه ضعف خان بابا احمد بود. شاید میتونستم یه جوری احساساتشو قلقلک بدم. هنوز توی راه رو بود که بدو خودمو بهش نزدیک کردم. خان بابا. برگشت و نگام کرد و لبخند مهربونی زد که باعث شد جرأتم بیشتر بشه. ببخشید، میشه 2 کلم حرف بزنیم با هم؟ سرشو تکون داد و راه افتاد سمت اتاقش. کف دستام که خیس عرق شده بود و با دامنم پاک کردم و درو پشت سرم بستم. خان بابا سر جای همیشگیش نشست و بهم اشاره کرد کنارش بشینم. کنارش یه آرامشی داشتم غیر قابل وصف. میتونستم ساعتها همونجا بشینم و به حرکات دستاش نگاه کنم که با حوصله زغال تازه روی زغالای نیم سوز شده قلیونش میذاشت. خب عروس، بگو ببینم چی شده که یادت به من پیرمرد افتاده. خجالت زده سرمو انداختم و لبه شالمو به بازی گرفتم. راستش خان بابا، نمیدونم چجوری و از کجا باید شروع کنم. فقط امیدوارم حرفمو بد برداشت نکنید. سرمو بلند نکردم تا عکس العملش رو ببینم. میترسیدم با دیدن صورتش ترس بهم غالب بشه و نتونم حرفمو بزنم. سکوتشو که دیدم ادامه دادم. ببخشید، اما سر شب ناخواسته، چطور بگم؟ ناخواسته حرفای شما و بیبی رو شنیدم. چه حرفی دختر؟ درست حرف بزن ببینم چی میگی. سرمو بلند کردم و با تموم جسارتم سر زدم تو چشماش. بالاتر از سیاهی که رنگی نبود. اگه سکوت میکردم بچه‌هامو از دست میدادم. حرفایی که جمال خان زد. رفته اخمای بابا خان تو هم گره میخورد و بدن منم شروع کرده بود به لرزیدن. میدونستم هر آن ممکنه داد و هوا راه بندازه که چرا فالگوش وایسادم. واسه همین پیش دستی کردم و شروع کردم حرف زدن. میدونید بابا خان، احمد آرزوش بود بچه داشته باشه. بچه‌ای که توی همین ده زندگی کنه و توی همین عمارت قد بکشه. درست مثل خودش. تقدیر الهی بود که بچه‌هاشو ندیده از این دنیا بره. ولی خان بابا، این کار خیلی ناجوان مردانه است که بخوان اسمش از توی سجل بچه‌هاش پاک بشه. احمد خاطر شما رو خیلی می‌خواست و میدونم که شما هم جونتون واسش در میرفت. پس تو رو خدا راضی نباشید به این ظلمی که قراره در حق تنها یادگار احمد بکنه. من تمام همم اسم احمده. دلم میخواد بچه‌هام با اسم پدر واقعیشون بزرگ بشن. دوست دارم همیشه از احمد به عنوان پدرشون یاد کنن و زیر سایه شما قد بکشن. دلم میخواد اسم احمدم حالا زنده بمونه. به خدا که یه ذره فکر خودم نیستم. اگه شما بخوای من هر کاری میکنم. ولی این کارو با احمد نکنی. بغض کلمو گرفته بود و دیگه توان حرف زدن نداشتم. از پس پرده اشکی که چشمامو پوشونده بود نگاش کردم. اخماش هنوزم تو هم بود. دل من اما عین سیر و سرکه میجوشید و هی خدا میکردم حرفام روش تاثیر گذاشته باشه. دستی به سیبیلای پرپشتش کشید و نفسشو پر صدا بیرون داد. خودت میدونی احمد چقدر واسه من عزیز بود. نور چشمم بود، عصای دستم بود، امید آیندم بود. نمیدونم حکمت کار خدا چی بود که این بلا رو سرمون آورد. ولی مطمئن باش نمیذارم این اتفاق بیفت. تو این 2 بچه آخرین یادگاریای احمدید. خیالت راحت. نمیذارم هیچ اتفاقی بیفته. به یاد احمدم و عادت همیشگیش
دست خان بابا رو تو دستم گرفتم و بوسه‌ای روش نشوندم. خدا سایه شما رو از سرمون کم نکنه. به خداوندی خدا قسم میخورم تا آخر عمر کنیزیتون رو بکنم. دستش رو روی سرم کشید و گفت: کنیز چیه دختر؟ تو خانم این امارتی. ناموس احمدمی. ولی اگه خاطر من پیشت عزیزه باید یه کاری بکنی. با شک و تردید سرم رو بلند کردم و زل زدم به چشمای سیاهش که عجیب منو یاد احمدم مینداخت. ببین دخترم، ناموس احمد ناموس منم هست. خوش ندارم پشت سر ناموسم حرف و حدیث بی خود در بیاد. اینجا یه روستای کوچیکه و مردمش خیلی سختگیر و معتقدن. من اولی نعمت این مردمم و چشما همه سمت منه. تو هم زن جوون و خوشبر و رویی هستی. پس نمیشه اینجوری بیوه بمونی بابا جان. اگه میخوای با خیال راحت بشینی بچه‌هاتو بزرگ کنی، باید سایه یه مرد بالا سرت باشه. سعی کردم بغض گلومو کنار بزنم. بله خان بابا. شما که هستید خیالم از همه چیز راحته. زیر سایه خودتون میشینم بچه‌هامو بزرگ میکنم. قول میدم پامم از این عمارت بیرون نذارم که نگاه هیچکی بهم نیفته. منظور بابا خانم میفهمیدم. اما نمیخواستم باورش کنم و به روی خودم بیارم. اما ذهی خیال باطل. بابا خان لحظاتی سکوت کرد و دوباره ادامه داد: بابا جان، من آفتاب لبه بومم. فقط خدا میدونه چقدر از عمرم مونده. نمیشه که به امید من بشینی. اگه پس فردا سرمو گذاشتم زمین و بلند نشدم، کی حواسش به تو اون 2 بچه یتیم باشه؟ جمال هر چقدرم که بد باشه از خون منه. بهتر از هیچیه. دلم میخواست دنیا همونجا تموم شه و منم واسه همیشه چشممو ببندم و دیگه باز نکنم. با همون چشمای بسته سعی میکردم جلوی ریخته شدن اشکامو بگیرم. اما اشکام لجوجان از لای پلکام راهی گونه‌هام شدن. بابا جان، من خیر و صلاح تو میخوام. به خدا هیچ کاری بهتر از این ازم بر نمیاد. صدای گرفته ی خان بابا نشون میداد اونم مثل من بغض کرده. چقدر اون لحظات سخت و دردناک بود. هیچ راهی جلوی پام نمونده بود. اگه قبول نمی‌کردم ممکن بود بچه‌هامو بگیرن و از عمارت بیرونم کنن. اگرم قبول می‌کردم باید با مرد لاابالی مثل جمال میرفتم زیر یه سقف. خدایا، این چه دوراهی تلخی بود. اومدم حرفی بزنم که بابا خان دستشو بالا برده نشانه سکوت. دخترم، اگه میخوای همه چیز ختم به خیر بشه و بالا سر بچه‌هات بمونی، باید خواسته منو قبول کنی. همونطور که من خواسته تو رو بی منت قبول کردم. راست میگفت. من راهی جز قبول کردن نداشتم. وقتی اون خواسته منو بی منت قبول کرده بود، منم باید خواستش رو قبول میکردم. به خاطر بچه‌هام که اگه قبول نمیکردم معلوم نبود چه بلایی سرشون میومد. اون شب سکوت کردم و هیچی نگفتم و بابا خان سکوتم و پای قبول کردنم نوشت. اما سخت‌ترین شب زندگیم بود. شبی که انگار قرار نبود سحر بشه. اون شب انگار پسرم امیدم بهش آگاه شده بود که قراره چی به سر مادرش بیاد که تا صبح ناآرومی میکرد. نزدیکای اذان صبح بود که بالاخره امید آروم شد و خوابید. تو رخت خوابم نشسته بودم و زل زده بودم به آسمونی که رفته رفته روشن میشد. سری ماما سمت راست بچه‌ها خوابیده بود و من سمت چپشون. از وقتی زایمان کرده بودم معجبین برگشته بود توی اتاق خودش. دقیقاً 2 روز بعد از اون ماجرا بود و من توی این مدت به بهونه بچه‌ها و 1001 بهونه دیگه پامو از اتاق بیرون نذاشته بودم و با هیچ کسی جز مهجبین و بیبی که برای سر زدن به بچه‌ها می اومدن دمخور نشده بودم. قرار بود اون روز ملا بیاد عمارت و منو به عقد جمال در بیاره. قرار بود کابوس این مدتم به حقیقت بپیونده. نمیدونم خان بابا اما چی به بیبی گفته بود که سر از پا نمیشناخت و کپکش خروس میخون. میتونستم حدس بزنم که هیچ حرفی راجع به سجل بچه‌ها بهش نزده و فقط بهش خبر داده که قرار من بشم زن دوم جمال. هوای کسی که یه بار قصد جونمو کرده بود و من جون سالم به در برده بودم. مردی که هیچ شباهتی به احمدم نداشت. انگار 2 نقطه مقابل هم بودن. اصلا هیچ کسی شبیه احمد من نبود. تصور این که بخوام جمالو واسه 1 ثانیه تحمل کنم عذاب علیم بود واسم. اما تقدیر شومم اینطور برام نوشته بود و من به خاطر بچه‌هام سر تسلیم فرود آورده بودم در برابرش. بعد از ظهر همون روز هرچی بیبی اصرار کرد حاضر نشدم رخت عزا از تنم در بیارم و با همون رخت و لباسای مشکی در حالی که امیدو به خودم چسبونده بودم توی مهمونخونه نشستم. همه دور تا دور مهمونخونه نشسته بودن. یاد روزی افتادم که واسه اولین بار پا توی این اتاق گذاشتم. روزی که احمد به همه معرفیم کرد و همه همینطوری دور تا دور اتاق نشسته بودن. یاد کفشای پاشنه بلند زیر بغلم افتادم. کفشایی که به لطف گلنسا و بعدش بیبی باعث شد توی کلده سکه 1 پول بشم. یاد روزی که همه چیز برملا شد و جمال بهم تهمت ناروا زد. مردی که الان با فاصله کنارم نشسته بود و میخواست جای پدر رو واسه بچه‌هام پر کنه.
تنها کسی که توی اون وضعیت ناراحت بود سری ماما بود و بس، که یه گوشه از مهمونخونه در حالی که بهار رو توی آغوشش گرفته بود نشسته بود و زور زده بود به من. حتی مهجبینم از این وسط خوشحال بود و میگفت بهتر از وضعیتی که واسه مهری به بار آوردن. عجیب تر از همه اینا لبخند روی لبای گلنسا بود که ترس بدی توی وجودم مینداخت. روبروم نشسته بود و با لبخند نگام میکرد. مگه میشد؟ اصلا امکان نداشت. با خودم فکر میکردم یعنی چیا واسم تو سر داره؟ و حتی از فکر کردم بهشم 4 ستون بدنم میلرزید. با سوغلمه‌ای که بیبی به پهلوم زد از فکر و خیال بیرون اومدم. مولا منتظر جواب بله من بود. نگاهمو دوختم به صورت معصوم و امید که با احمد مو نمیزد. و زیر گوش پسرکم زمزمه کردم: عزیز دل مادر، خودت میدونی که فقط واسه خاطر شما راضی به این کار شدم. و پلکامو رو هم فشار دادم و با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفتم: بله. اون روز من رسما و شرعاً شدم زن جمال، اما نه تنها هیچ حسی بهش نداشتم بلکه ازش متنفر بودم. اون نگاه‌های هیز و چندشی که از بعد به ورودم به عمارت بهم داشت با عقدمون بیشتر شده بود و من تمام سعیمو می‌کردم فاصله‌مو باهاش حفظ کنم. مسخره ترین چیز اون روزا رفتار گلنسا بود که فکر می‌کرد من سعی دارم خودمو تو دل جمال جا کنم و اون سعی می‌کرد با دلبری کردن و سرخاب سفیداب مالیدن خودشو تو چشم جمال کنه. نمیدونست من از خدامه که اون روز به روز بیشتر تو چشم جمال عزیز بشه و من روز به روز بیشتر از چشمش بیفتم. نمیدونست چقدر از شوهرش متنفرم، وگرنه هیچ وقت این مسخره بازی‌ها رو در نمی آورد. یه هفته از عقد من و جمال میگذشت و من همچنان کنار زری ماما و بچه‌ها میخوابیدم و تمام تلاشمو میکردم که جلوی چشم جمال آفتابی نشم. زری ماما هم از دستم هرس میخورد. میگفت حالا که قبول کردی زنش بشی باید تمام و کمال کنارش باشی، وگرنه نمیدونی چه کارایی که از دست این گلنسای افریته بر نمیاد. اون زمانا فکر میکردم زری ماما هم تحت تاثیر حرف مردم قرار گرفته، واسه همین باهاش لجبازی میکردم و با تلاش هرچه بیشتر میدونو واسه گلنسا باز میذاشتم و اونم فقط سر تأسف تکون میداد و میگفت یه روزی به حرفام میرسی. هرچی باشه من چند تا پیراهن بیشتر از تو پاره کردم. نمیدونم اون روزا با کی لش کرده بودم، با خودم، با زری ماما، یا بیبی، یا شایدم خان بابا، یا اصلا نه، با خدایی لش کرده بودم که این تقدیر شومو واسم نوشته بود. انگار با زمین و زمان سر جنگ داشتم، حتی با مهجبینی که تنها رفیق روزای تنهاییم بود. اونقدر باهاش تلخی کرده بودم که ازم فاصله گرفته بود و فقط واسه دیدن بچه‌ها می اومد اتاقم. روزای تلخی رو پشت سر میذاشتم، روزایی که با کلافگی به شب میرسوندم و شبمو با چشمای تر از سر دلتنگی و بیکسی سحر میکردم. بچه‌ها 1 ماهشون شده بود که غرغرای بیبی شروع شد. اون روز صبح خروسخون اومد سر وقتم و دستشو زد و طرف کمرش. مگه دختر 14 ساله‌ای که ناز و نوز میکنی؟ یعنی چی این ادا اطفارا؟ هیچ خوشم نمیاد مادر نوام از این ادا اصولا در بیاره. از امروز جمال یه شب پیش تو میخوابه، یه شبم پیش اون زنش. حرفم رو حرفم بیاری خودم حساب تو میرسم. خودمو سرگرم بهار کرده بودم و با بیخیالی گوش سپرده بودم به حرفاش. تو تمام این مدت هر روز با گوش کنایه‌هاش بهم یادآوری میکرد که از جمال فراریم. اما من یاد گرفته بودم یه گوشمو در کنم، اون یکی رو دروازه، تا حرفاش عذابم نده. اما انگار دیگه زده بود به سیم آخر. زری ماما که واسه اولین بار میدیدم اینطور ترسیده، هول کرده گفت: خانم جان، قربون قد و بالاتون بشم. خودش هم حالیشه که نباید زن و شوهر بینشون فاصله باشه، اما این زن هنوز چله داره. ایشالله چلهش که تموم شد من میرم پی کار و زندگیم، شوهرش هم میاد بر دلش. از اینکه زری ماما جمال رو شوهر من خطاب کرده بود اونقدر کفری بودم که دندونامو با هرس روی هم فشار دادم و زور زدم به صورتش که از ترس کبود شده بود. بیبی که انگار کمی از عصبانیتش کم شده بود در حالی که انگشت اشاره‌ش رو سمتم گرفته بود گفت: فکر نکن میتونی سر من شیره بمالی. حساب تک تک روزا دستمه. این زنی که پشتش قایم میشی فقط 10 روز دیگه مهمون این عمارته. وای به حالت اگه بعدش بچه بازی در بیاری. بیبی اون روز هرچی تهدید بلد بود نثارم کرد و از اتاق رفت. با رفتنش دوباره نصیحت‌های زری ماما شروع شد. معتقد بود که اگه با همین وضعیت جلو برم گلنسا شوهر و بچه‌هامو جفت از چنگم در میاره. نمیدونم بچه بودم یا خام و بیعقل که فکر میکردم بیبی و زری ماما فقط فکر خودشونن و میخوام با نزدیک کردن من به جمال حرف و حدیثای مردم دهو بخوابونن و منو یه زن شوهردار جلوه بدن. اما من همچنان مرغم یه پا داشت و سعی میکردم فاصله‌مو با جمال حفظ کنم. 1 هفته مونده بود به چله بچه‌ها و رفتن زری ماما. حالم از چیزی که بود بدتر شده بود.
فکر رفتن زری ماما که توی این مدت تنها کسم شده بود و واسم مادری میکرد غم روی غمم میذاشت. اول هفته بود که خان بابا همراه جمال و محمود پسر ننه آفتاب که چند کلاس سواد داشت راهی شهر شدن واسه گرفتن سجل بچه‌ها. سجل من و جمال رو هم بردن تا اسممون رو واردش کنن. اون 3 روز تا خان بابا بره و برگرده من اسفند رو آتیش بودم. ترس افتاده بود به جونم که نکنه حالا که به خواستشون رسیدن اسم جمال و گلنثار رو به عنوان پدر و مادر وارد سجل بچه‌ها کنن. با خودم عهد بسته بودم اگه خان بابا این کارو با هم میکرد تا قیامت حلالش نمیکردم و بلای سر خودم میآوردم تا از شر این زندگی خلاص شم. بعد از 3 روز در حالی که پشت پنجره اتاقم نشسته بودم خان بابا رو تو دروازه عمارت دیدم و پا برهنه دویدم سمت حیاط. لازم نبود لای سجل بچه‌هامو باز کنم تا ببینم خان بابا به قولش عمل کرده یا نه. دیدن چهره عصبی جمال که دندوناش بیخ گلوم کار میکرد نشون میداد به خواستش نرسیده و به محض ورود به عمارت قشقرقی به پا کرد که اون سرش ناپیدا. میون اشک و لبخندام سجلامونو از خان بابا گرفتم و بوسه‌ای روی دستش زدم. دیدن اسم دیارا و احمد به عنوان اسم پدر و مادر توی صفحه اول سجل بچه‌ها اونقدری واسم با ارزش و شیرین بود که حتی دیدن اسم جمال به عنوان شوهر توی سجل خودم کاممو نتونه تلخ کنه. همونطور که تصور می‌کردم بیبی وقتی فهمید خان بابا به حرفاش هیچ توجهی نکرده و سجل بچه‌ها رو به اسم ما گرفته رفت تو جبهه جمال و دوتایی با هم امارت رو سرشون گذاشتن. اما من بی تفاوت به داد و بیداداشون به اتاقم پناه برده بودم و به بچه‌هام رسیدگی می‌کردم. با کاری که خان بابا کرده بود 1000 برابر بیشتر از قواسم عزیز شده بود. سری ماما از ترس آشوبی که بیرون اتاق به راه افتاده بود تون طول و عرض اتاقو طی می‌کرد و زیر لب بهم غر می‌زد. اما من اونقدر خیالم آسوده بود و حالم خوش بود که هیچ چیزی دیگه واسم مهم نبود. حالا دیگه هر چی می‌خواست بشه. دختر یه خیره سر، چقدر بهت بگم خودتو به این جمال نزدیک کن. با این بساطی که این مادر و پسر به راه انداختن بعید میدونم بذارن آب خوش از گلوت پایین بره. خدا به دادت برسه. بیخیال شونه‌هامو بالا انداختم. مثلا میخوان چیکار کنن؟ مهم بچه‌هام بود که دیگه نمیتونن ازم جداشون کنن. سرشو تأسف‌بار تکون داد. تو نمیدونی این جماعت واسه رسیدن به خواسته هاشون چه کارایی که ازشون بر نمیاد. خدا به خیر بگذرونه. اون شب حرفای زری ماما رو جدی نگرفتم. خیال میکردم چون سنش بالاست زیادی مته به خشخاش میذاره و همه چی رو گنده میکنه. اما طولی نکشید که به حرفاش رسیدم. بعد از گرفتن سجل بچه‌ها حال روزم خیلی بهتر از قبل بود. اما روزها به سرعت برق و باد میگذشتن و کم کم به روز رفتن زری ماما نزدیک میشدیم. اگه دست خودم بود تا آخر عمر کنار خودم نگهش می‌داشتم. ولی چه حیف که توی این زندگی هیچ چیزی دست من نبود و نیست. خود زری ماما هم به بیشتر موندن توی عمارت بیمیل نبود. اما انگار که بیبیش هستش خبردار شده بود که زری ماما به نقشه‌های شومشون پی برده. واسه خاطر همین روز 40 آفتاب نزده بالا سرمون ظاهر شد و عذر زری ماما رو خواست. دل کندن از زنی که تمام مهر مادریشو خرج من و بچه‌هام کرده بود اصلا کار آسونی نبود. عین بچه‌ها یه گوشه بخ کرده بودم و در حالی که زور زده بودم به دستای زری ماما که داشت بخچه ی لباساشو جمع می‌کرد آروم آروم اشک می‌ریختم. 40 روز تمام شبانه روز کنار هم بودیم و با هم زندگی کرده بودیم. اون تو سخت‌ترین روزای زندگیم شده بود مرهم دردام. شده بود مادر نداشتم. خان بابا وقتی بیقراریای منو موقع رفتنش دید ازش خواست در قبال یه بنجاق زمین واسه همیشه بمونه عمارت و بشه ندیمه شخصی من و دایه بچه‌هام. اون لحظه کم مونده بود از خوشحالی بال در بیارم و بپرم صورت بابا خانو غرق بوسه کنم. زری ماما هم دست کمی از من نداشت. ذوق زده نگام کرد و واسه خان بابا دلا شد و گفت تیمور خان این چه حرفیه؟ من واسه این بچه‌ها جونمم میدم. دیارا هم عین دختر خودم. اصلا بنجاق زمین به چه درد من پیرزن میخوره؟ ولی در کمال تعجب بیبی نصرت میونه حرفش برید. دست درد نکنه زری ماما. ولی به صلاح نیست این دختر به تو تکیه کنه. اینجوری این دختر هیچی یاد نمیگیره. هرچی باشه قرار فردا پس فردا بشه خانم عمارت. خوبیت نداره اینجوری نازک نارنجی بار بیاد. تو زن کار بلدی هستی باعث میشی که این هیچی یاد نگیره. بذار دست تنها بمونه تا کارو خودش یاد بگیره و از عهده زندگیش بر بیاد. بیبی با این حرفش آب پاکی رو ریخت رو دستمون و با زبون بی زبونی زری ماما رو از عمارت پرت کرد بیرون. وقت خداحافظی که رسید در حالی که اشک میریختم زری ماما کشیدم توی آغوشش و زیر گوشم آروم جوری زمزمه کرد که فقط خودم بشنوم. دختر چارچشمی مواظب باش. اینجور که من پی بردم این زن واسط خوابای خوبی ندیده. واسه همینم منو سنگ قلاب کرد.
درسته با این حرفش حسابی دلشوره گرفتم، اما بازم مثل همیشه پشت گوش انداختم و حسابی روش باز نکردم. سری ماما رفت و اون آخرین دیدار ما دوتا بود. به محض اینکه رفت بیبی همراه لیلا عروس ننه آفتاب اومد توی اتاقم. عروس، تا دستت راه بیفته لیلا ور دستت میمونه، هر کاری داشتی بهش بگو. جفت ابروهام از تعجب پرید هوا. انگار نه انگار که همین چند دقیقه پیش داشت میگفت باید تنهایی از پس کارام بر بیام. اما حالا سعی داشت جای خالی زری ماما رو با لیلا واسم پر کنه. گیج و منگ نگاش میکردم که گفت با تو هم دختر، حواست کجاست؟ بچه‌ها رو بسپر دست لیلا و مهجبین، باید با هم بریم همون. ترسیده زور زدم به بچه‌ها. حالا که زری ماما نبود نمیتونستم به کسی اعتماد کنم و بچه‌هامو دستش بسپرم. حتی مهجبین. آب دهنمو به زور قورت دادم و گفتم اما بیبی من تمیزم، دست در نکنه، چند روز دیگه میام حمام. بیبی اخماشو کشید تو هم. وا، یعنی چی این حرفا؟ یعنی حالیت نیست باید حموم چله بگیری، باید پاک بشی؟ یالا بجام که وقت نداریم. بعد از سفارش‌های پشت سر هم به ننه آفتاب تونستم از بچه‌ها دل بکنم و همراه عمه و بیبی راهی حموم بشم. بعد از رفتن مهری عمه حسابی دماغ شده بود و دیگه کاری به کار کسی نداشت. تقریباً 4 ماهی از رفتن مهری میگذشت و ما حتی نتونسته بودیم یه بارم ببینیمش. هر دفعه هم که عمه واسه دیدن دخترش میرفت ده پایین، دست از پا دراستر برمیگشت و میگفت خونه نبودن. اون روز تو حموم تمام فکر و ذهنم پیش بچه‌ها بود. جوری که اصلا متوجه نمی‌شدم دارم چی کار میکنم. بیبی هم مدام بالا سرم غرغر میکرد که چرا داری گربه شور میکنی. تو راه برگشت به عمارت در حالی که قدممو با عجله برمی‌داشتم، بیبی بازومو تو چنگش گرفت. دختر، امشب جمالو میفرستم اتاقت. نشنوم کلی بازی در بیاری یا. بی توجه به حرفی که زده بود پا تند کردم سمت اتاقم. اون لحظه هیچی مهمتر از بچه‌هام نبود. با دیدن بهار روی پاهای مهجبین و امید تو بغل ننه نفس راحتی کشیدم. اما صدای بیبی تو گوشم زنگ می‌خورد. شب جمالو میفرستم اتاقت. اون روز بیبی تمام سعیشو کرد که رخت اعضا رو از تنم در بیاره. اما مرغ من یه پا داشت. دلم نمیخواست حالا رخت سیاه از تنم در بیارم. میدونستم بیبی بچه‌ها رو داره بهونه میکنه. وگرنه تمام تلاشش واسه این بود که من رسما بشم زن جمال. اما امان از حال اون روز من. ثانیه به ثانیه اون روز با زجر و درد گذشت. تا شب هر دعایی بلد بودم خوندم. تا شاید فرجی بشه و جمال شب نیا سر وقتم. انگار دعاها مستجاب شده بود که 1 ساعتی هم از نیمه شب گذشته بود و خبری از جمال نشده بود. یعنی حتی پاشو توی عمارت نذاشته بود. چه برسه به اتاق من. بیبی عصبی توی ایوون قدم میزد و زیر لب به جمال بد و بیراه میگفت. از پشت پنجره نگاش میکردم و ته دلم قند آب میشد از اینکه نیومده و بیبی اینجور داره هرس میخوره. زندگی با هم کاری کرده بود که من، دیارا، زنی که هیچ وقت توی زندگیش بعد کسی رو نخواسته بود، اون شب از خدا خواستم جمال دیگه هیچ وقت بر نگرده عمارت. درد کمی نبود وقتی هنوز عزادار عشقی هستی که توی جوونی از دستش دادی، زن مردی بشی که به تهمت ناروا زده و حالا هم مجبوری باهاش هم بستر بشی. اما اون شبم مثل شبای دیگه خدا صدامو نشنید. چشمام گرم شده بود که صدای پچ‌پچ‌وار بیبی باعث شد لای پلکامو باز کنم و خودمو پشت پنجره برسونم. جمال با سر و پز نامرتب کنار بیبی وایساده بود و به غرغراش گوش میکرد. تمام جونم از ترس یخ بست. اون لحظه هیچ کاری از دستم بر نمی اومد جز اینکه خودمو بزنم به خواب. توی رخت خوابم خزیدم و پتو رو تا خرخره کشیدم بالا. رخت خواب بچه‌ها رو بالای سرم پهن کرده بودم که حواسم بهشون باشه. صدای نفسای منظمشون بهم آرامش میداد. من واسه خاطر بچه‌هام هر کاری میکردم. صدای پایین کشیده شدن دستگیره در که بلند شد، با ترس و خودم جمع شدم و پلکامو رو هم فشار دادم. و دروغ چرا؟ واسه چند ثانیه انگار خون به مغزم نرسیده باشه و اصلا به فکر بچه‌هام نباشم. از خدا خواستم مرگمو برسونه. با خودم در جدال بودم که بیبی به زور جمال و هلدا توی اتاق و در و پشت سرش بست. قلبم از شدت ترس و اضطراب اونقدر محکم به دیواره سینم میکوبید که میگفتم هر آن ممکنه صداش به گوش جمال برسه. اما جمال بدون اینکه حرفی بزنه پشت پنجره نشست و زل زد به آسمون. با خودم فکر کردم یعنی میشه اونقدر آدم باشه که دلش نیاد دست به ناموس برادرش بزنه که یهو صداش بلند شد. لازم نکرده خودتو بزنی بخواب. وقتی از پشت پنجره حیاطو دید میزدی دیدمت. از ترس نفسمو حبس کردم تو سینم. کل تن و بدنم از شدت ترس میلرزید. همیشه همینی.
فکر میکنی اگه مثل کپ سرتو بکنی زیر برف بقیه هم نمیبینن داری چی کار میکنی؟ از حرص حرفایی که داشت رگباری بارم میکرد پا شدم و تو رخت خوابم نشستم و حرصی نگاش کردم. برگشت و نگاه تندی به هم انداخت. ترسیدی بخورمت که با شال و کلا گرفتی خوابیدی؟ وقتی این حرفو میزد یه پوزخند بدی روی لباش بود که حس میکردم میخواد با حرفاش تحقیرم کنه. زبونم از حرص و ترس بند اومده بود و هیچ جوابی واسه حرفاش نداشتم. اما اون انگار سکوتمو گذاشت با یه لج و لجبازی که حرصی پا شد و اومد سمتم. مردمک چشماشون قدری قرمز بود که حتی توی اون تاریکی شبم میتونستم ببینمش. یهو با یه حرکت ناگهانی گلومو توی چنگش گرفت و به صورتش نزدیک کرد. بوی بدی که موقع حرف زدنش به مشامم میخورد حالمو به هم میزد. صدق سر کار توی کاباره این بو رو خوب میشناختم. جمال مست بود و این ترس منو بیشتر میکرد. تو با خودت چی فکر کردی زنی که؟ فکر کردی من پس مونده احمدو دست میزنم؟ درسته توی بد موقعیتی گیر کرده بودم. اما ته دلم خوشحال شدم از این حرفش. و کورسوی امیدی ته دلم روشن شد. گلومو بیشتر فشار داد و گفت تو حتی اگه پس مونده احمدم نبودی من نگات نمی‌کردم. زنی که دستمالی شده 1000 تا مرد دیگه است لیاقت منو نداره. میفهمی؟ به دلت میمونه این آرزو. تو لیاقتت همون غیر دادن تو کاباره ها و دلبری کردن واسه مردای بی غیرته. نه خانومی کردن واسه امارت من. چنان میگفت امارت من انگار که بابا خان زبونم لا سرشو زمین گذاشته بود و اون شده بود خانه روستا. از فشار دستاش روی گلوم نفسم بالا نمی اومد. با نفرت زور زده بودیم تو چشم هم دیگه که با صدای گریه امید دستشو از روی گلوم برداشت و ازم فاصله گرفت. از شدت فشار به سرفه افتاده بودم. امید از صدای گریه هام بود که بیدار شده بود و ترسیده داشت گریه میکرد. دلم نمیخواست جلوی چشمای اون بهش شیر بدم. بغلش کردم و به خودم چسبوندمش و سعی کردم با تکون دادن و لالایی خوندن آرومش کنم. یکم طول کشید تا آروم بشه و دوباره به خواب بره. تمام این مدت جمال زور زده بود بهم و حرفی نمیزد. امیدو توی رخت خوابش خوابوندم و دستی به گردنم کشیدم. هنوزم نفسام میسوخت. با نفرت نگاش کردم. چقدر یه آدم میتونه منفور و کریه باشه؟ چطور میشه 2 تا برادر تفاوتشون از زمین تا آسمون باشه؟ انگار حرف دلمو از تو چشمام خوند که دوباره شروع کرد به چرت و پرت گفتن و تحقیر کردن. ببین دختره هر جایی. فکر نکن منم مثل اون احمد بابو گلابیو ندید و دیدم که با دیدن 4 تا غیر و قمیش خامت بشم. من چشم و گوشم پر از این چیزا. مثل بچه آدم میشینی زندگی تو میکنی. کاریم به کار کسی نداری. نشنوم به بیبی بگی چیا تو این اتاق گذشته ها، وگرنه خودم قیمت میکنم. اون زن باید پیش خودش فکر کنه من تو رو قبول کردم، اما در واقع اینجور نیست. تو باید بدونی که من آرم میشه انگشتم بهت بخوره. چه برسه به این که به عنوان زنم قبولت کنم. من اون گلنسای آفتاب مهتاب ندیده رو هم به عنوان خانم امارت قبول ندارم. چه برسه به توی هر جایی. حرفاش درد داشت. خیلی هم درد داشت. اونم واسه منی که به زور زنه شده بودم و حالم ازش به هم میخورد و ازش متنفر بودم. اما اون خیال میکرد من دارم واسش دام پهن میکنم. دلم گرفته بود و قلبم شکسته بود و بیشتر از هر وقت دیگه‌ای دلتنگ احمدم شده بودم. اگه بود هیچ کسی جرئت نمیکرد نگاه چپم کنه. چه رسد به این که این حرفا رو بهم بزنه. غرورم زیر دست و پای جمال خورد شده بود. اما به خاطر اینکه یه وقت کار به جای باریک نکشه و بیبی پشت در نباشه و چیزی نشنوه، نفسم در نمی اومد. همینطور که با نفرت نگاش میکردم یهو تشری بهم زد. شنفتی چی گفتم یا نه؟ فردا این آدم میری حموم و غسل میکنی. بذار خانم بزرگ فکر کنه به هدفش رسیده. به وقتش به تک تکشون نشون میدم خانم امارت کیه. من نه پس مونده اینو اونو میخوام، نه زنی که خودشون به زور انداختن تو بغلم. به زودی نشونتون میدم خانه امارت کیه و خانم امارت کی میشه. هرچی از دهنش در میومد بارم کرد. بعدم رفت سراغ رخت خوابا یه گوشه اتاق و تو شکل و آفی برداشت و گوشه اتاق پهن کرد و پشتشو کرد بهم و خوابید. از یه طرف خوشحال بودم که کاری به کارم نداره. از طرفی هم سرم از هجوم حرفای ناروایی که بهم زده بود داشت میترکید. صبح وقتی چشمامو باز کردم که اثری از اون مرتیکه نبود. با نفرت زل زدم به رخت خواب به هم ریختش که همونجوری کنج اتاق افتاده بود. وقتی یاد حرفای دیشبش افتادم دوباره دندونامو با حرص روی هم فشار دادم. دیشب اونقدری به هم فشار اومده بود که درست نتونسته بودم به تک تک حرفاش فکر کنم. اما حالا که خوب بهشون فکر می‌کردم می‌دیدم حرفاش یه بویی داشت. درست دیشب عقلش سر جاش نبود و مست بود. اما از قدیم گفتن مستی و راستی. شاید اگه جمال از اون زهر ماری نخورده بود
هیچ وقت اون حرفا رو بهم نمیزد. وقتی بهم گفت نه تو لایقی نه گلنسا و به وقتش بهتون میگم خانم امارت کیه، یعنی پای زن سومی هم وسط بود. با پی بردن به رازی که جمال دیشب باعث برملا شدنش شده بود، لبخند اومد روی لبام. از ته دل خوشحال میشدم اگه وجود اون زن واقعی باشه و جمال و گلنسا دست از سر من بردارن تا به زندگیم برسم. وسط همین فکر و خیالات تصمیم گرفتم طبق گفته جمال واسه بیبی نقش بازی کنم تا باورش بشه من و جمال زن و شوهریم. بخشه همون بستم و بچه‌ها رو سپردم به ننه آفتاب و لیلا و سعی کردم یه وقتی از عمارت بزنم بیرون که بیبی متوجه رفتنم بشه. بیبی لب ایوون نشسته بود که خجالت زده از کنارش رد شدم و گفتم بیبی با اجازهتون من یه توکه پا برم بیرون. بیبی با دقت نگاهی به سر تا پام انداخت و وقتی نگاهش بخشه زیر بغلم افتاد سوق زده از جا پرید و بازومو تو چنگش گرفت. خیر ببینی دختر، عاقبت به خیر بشی الهی. میدونستم تو از پسش برمیای. ببینم بلدی مثل مون بگیریش تو دستت. اون گلنسای خیر ندیده که کاری از دستش بر نمی اومد. به خدا که جمالم بچه یه بدی نیست. فقط زن خوب گیرش نیومد که اینجوری شد. مطمئنم اگه تو بتونی رگ خوابش رو گیر بیاری آدم میشه. قول میدم بهت جای احمدو واسط پر کنه. با این حرفش انگار آتیش به جونم انداخت. هیچ کسی تو دنیا نمیتونست جای احمد منو بگیره. اونم آدمی مثل جمال. بیبی تون پشت سر هم حرف میزد. واسش سری تکون دادم و ازش فاصله گرفتم. تمام مدتی که توی همون بودم اما فکرم پی حرفای بیبی بود. نمیدونم چرا حس میکردم اونم از وجود زن سوم با خبره. از اون روز به بعد یه روز در میون کارم همین بود. یه شب جمال میرفت اتاق خودشون و شب بعدیش میومد اتاق ما. اما بدون اینکه حتی کلمه حرف بزنیم یا حتی نیم نگاهی به هم بندازیم پشتشو میکرده هم و میخوابید. منم با خیال راحت میخوابیدم اما تا یه مدت مجبور بودم هر چند روز یه بار واسه بیبی نقش بازی کنم و بخشه به بغل راهی همون بشم. اما متاسفانه علاوه بر بیبی گلنسا هم نقش بازی کردن منو باور کرده بود و تیزی دندوناشو بیخ گلوم حس میکردم. دلم نمیخواست سر به سرش بذارم. اما واسه راحت شدن خیال بیبی و آرامش خودم مجبور بودم تن بدم به این بازی مسخره. این وسط بیبی حسابی خوشحال بود و رو ابرو سیر میکرد. شاید با خودش فکر میکرد من میتونم سایه زن سوم رو از زندگی جمال کم کنم. 2 هفته از رفتن زری ماما میگذشت و من هنوزم به نگهداری از 2 تا بچه عادت نکرده بودم. با اینکه لیلا خیلی کمک حالم بود اما اونقدر خسته میشدم که شب به محض اینکه سرم رو روی بالش میذاشتم بیهوش میشدم. اون روزا به خاطر شرایطم سعی میکردم رابطمو با محجبین کمتر کنم تا مبادا میونه پرچونگیاش حرفی از دهنم در بره و دستم رو بشه و همه بفهمن من و جمال داریم نقش بازی میکنیم. یکی از اون شبایی که نوبت این بود تا جمال توی اتاق ما شب و سحر کنه هر چقدر چشم براش موندم خبری ازش نشد. اون شب تا صبح چند باری که با بچه‌ها بیدار شدم نگاه کردم و دیدم نیومده. صبح وقتی بیدار شدم و نگاهم به رخت خواب مرتبش افتاد نگران شدم. شالم روی سرم مرتب کردم و از اتاق بیرون زدم. دلنگران بودم ولی ابداً واسه خاطر خودش نبود بلکه واسه خاطر آرامش زندگی خودم و بچه‌هام بود. آرامشی که صدقه سر ازدواج با جمال حفظ شده بود. تا ظهر جرئت نکردم به بیبی بگم دیشب جمال نیومده خونه. موقع نهار وقتی همه دور سفره جمع شدیم خان بابا نگاهش رو چرخون دور تا دور اتاق و رو کرد به گلنسا. عروس پس شوهرت کجاست؟ با این حرف خان بابا یهو استراب افتاد به جونم. با خودم گفتم نکنه حالا همه نیومدنشو از چشم من ببینن و منو مقصر بدونن. وحشت زده نگاهمو سر دادم روی صورت گلنسا که با یه لبخند موزیانه زل زده بود بهم. والا خان بابا من خبری ازش ندارم. باید از تو گلیش بپرسید. دیشب جمال پیش اون بود. از خجالت حرف بیشرمانه گلنسا صورتم گر گرفت. بیبی و خان بابا زل زده بودن بهم و منتظر بودن خبری از جمال بهشون بدم. با صدایی که کما بیش میلرزید گفتم من خبری ازش ندارم. یعنی دیشب اصلا ندیدمش. به محض اینکه حرف از دهنم در اومد بیبی با صدای بلند شروع کرد به قرولند کردن. یعنی دیشب تا الان شوهرت خونه نیومده و تو به هیچ کسی نگفتی؟ به تو هم میگن زن؟ لالی مگه؟ دارم با تو حرف میزنم. نه انگار تو یکی هم خانوم بشو نیستی. بیبی منو بسته بود به رگبار حرف و گلنسا با ذوق وصف ناپذیری سر زده بود بهمون. خجالت زده سرمو زیر انداخته بودم و از حرفای بیبی حسابی حالم بد شده بود.
اونقدری که ناهارمو نخورده از خان بابا اجازه گرفتم و برگشتم تو اتاقم. لیلا بالا سر بچه‌ها نشسته بود. وقتی حال روز آشفته منو دید، اومد سمتم و سعی کرد آرومم کنه. بغض گلومو گرفته بود و توان حرف زدن نداشتم. ولی به زور واسش تعریف کردم که چی شده. لیلا دستمو توی دستش گرفت و فشار داد. خانم جون، نگران نباشید. از من نشنیده بگیرید. ولی این جمال خان از وقتی من میشناسمش همین مدلی بوده. حتی یه وقتایی شده که 1 ماه خبری ازش نبوده و بعد با سر و کله شکسته و به زور برگشته عمارت. من ندیدم خانم جون. اما شنفتم با دختری که قدیما میخواسته و تیمور خان اجازه نداده بگیرتش، توی چند تا دهون طرفتر بدون اینکه عقدش کنه زندگی میکنه و بچه هم داره. اینا رو گفت و بعد یهو یکی زد روی صورتش. وای خدا منو ببخشه. نباید این حرفا رو میزدم. دیگه حرفای لیلا رو نمیشنیدم. با این حرف لیلا انگار یه پارچه آب خالی کرده بود روی جیگر سوختم. یهو آروم گرفتم. انگار که دیگه خیالم جمع شده بود که همسرش تو آخر دیگه ای گرمه. همین که گم و گور شدنشو نمیتونن از چشم من ببینن. با خودم فکر میکردم همه به جز من از وجود زن سوم خبر داشتن. حتی خدمتکار عمارت. اما یعنی گلنسا هم میفهمید؟ نمیدونم. این چیزی بود که باید میسپردمش به مرور زمان. ببینم آیا میفهمه یا نه. اون روز برعکس من که بعد از حرفای لیلا خیالم آسوده شده بود و بی خیال داشتم به زندگی میرسیدم، گلنسا عصبی و کفری توی عمارت سرگردون بود و لحظه ای نبود که صدای داد و هوارش گوش آدمو کر نکنه. بیبی و خان بابا به خون جمال تشنه بودن و یه لشکر آدم جیره کرده بودن واسه پیدا کردنش. عمارت تو وضعیت آشفته‌ای بود. من اما با خیال راحت کنار بچه‌هام زندگی می‌کردم. 4 روزی میشد که خبری از اون جمال لاابالی نبود و خان بابا هر جا رو که به فکرش میرسید آدم فرستاده بود واسه پیدا کردنش. اما انگار قطره‌ای آب شده بود و رفته بود تو زمین. دقیقاً روز 4 بود که توی اتاق بالا سر بچه‌هام نشسته بودم و با ذوق زل زده بودم به امید که تلاش میکرد انگشت دستشو بخوره. صدای خوشوبش چند نفر از توی حیاط عمارت باعث شد چشم از امید بردارم و جا خوش کنم پشت پنجره. فاصله تا دروازه عمارت زیاد بود و فقط تونستم ببینم که محمود پسر ننه آفتاب داره با یه زن و مرد خوشوبش میکنه. چهره دختر بچه‌ای که دست زن جوون رو تو دستش گرفته بود و میکشون سمت باغ خیلی واسم آشنا بود. با نزدیک شدنشون به ساختمون عمارت تونستم توی صورت زن نگاه کنم. حسابی لاغر و تکیده شده بود. رخت و لباسای کهنه توی تنش زار میزد و موهای طلایی رنگش از زیر شال خودنمایی میکرد. با وجود ظاهر به هم ریخته و داغونش، اما هنوزم برق چشمای روشنش آدمو مسخ میکرد. سوق زده امید و بغل کردم و دویدم سمت ایوون و با صدای بلند داد زدم: عمه گلبس، چشمت روشن، بیا که مهری اومده. اون روز با اومدن مهری بعد از چندین ماه لبخند روی لبای همه اومده بود و انگار واسه چند ساعتی هم شده فکر و خیال گم شدن جمال دست از سر همه برداشته بود. مهری اونقدر تغییر کرده بود که دیگه هیچ شباهتی به اون دختر خانزاده عمارت نشین نداشت. عمه سعی میکرد به روی خودش نیاره که از دیدن دخترش تو این وضع ناراحته و ناراضی. اما من یکی خوب میفهمیدم که چه غمی ته نگاهشه. هرچند مقصر اول و آخر بدبختی مهری خودش بود. دختر خونده مهری که حالا میدونستم اسمش مهگله حسابی باهاش شوخ شده بود و مادر صداش میکرد. اما مهر مادری که توی نگاه مهری موج میزد باعث میشد حال و روز ظاهریش به چشمم نیاد و تو ذوقم نزنه که اون دختر زیبا با رخت و لباسای گرون قیمت کجا و این زن رنجور با رخت و لباسای وسنه پینه شده کجا. کریم به نظر مرد بدی نمی اومد و تمام مدتی که خان بابا سعی میکرد از زیر زبونش حرف بکشه حواسش به یه مهری بود. همه دور تا دور مهمون خونه نشسته بودیم و با ذوق به حرفای مهری گوش میدادیم. اما از توی کاسه جلوش یه مشت پر از گردو و کیشمیش برداشت و جلوی دهن مهری گرفت. دختر، ولکن برا چی کردنو؟ دهن تو باز کن، اینا رو بخور، بذار یکم جون بگیری. شدی پوست و استخون. ننه پشتبند این حرف عمه اخماشو کشید تو هم و صورتشو نزدیک کرد به مهری و با صدایی که سعی میکرد به گوش کریم که اون طرف اتاق کنار خان بابا و آقا ظفر نشسته بود نرسه گفت: هی دختر، چرا اینقدر لاغر شدی؟ تو خونه اون حلیمی جادوگر یه لقمه نون پیدا نمیشه بخوری؟ مهری لب گزید و خجالت زده سرشو زیر انداخت. منتظر زل زده بودم به صورتش تا جواب حرف ننه آفتابو بده که بالاخره لب باز کرد. پیدا میشه ننه، اما من به خاطر این بچه کم اشتها شدم. با وسط نگاهمو دوختم به دستش
که گذاشته بود روی شکمش. واسه همین ناخودآگاه برگشتم سمت بیبی. با دیدن نم اشک توی چشماش دلم لرزید واسه جوون ناکامی که میتونست الان خبر بابا شدنش یه ده رو خوشحال کنه. اما تقدیر الهی نذاشت. اون روز مهری و کریم به ظاهر واسه آوردن خبر خوش بچه دار شدنشون اومده بودن امارت. اون شب من و مهجبین و مهری مثل ایام گذشته تو اتاق من رخت خواب انداختیم و تا خود صبح حرف زدیم. من از اتفاقایی که در نبود مهری افتاده بود گفتم و اون از ماجراهای خونه حلیم خاتون. مهجبین واسه خاطر خبر آبستنی مهری یه کمی دماغ بود، ولی تموم سعیشو میکرد به روی خودش نیاره. هوا داشت روشن میشد که بالاخره از حرف زدن دل کندیم و چش رو هم گذاشتیم. 3 روزی به همین منوال گذشت. اما نه خبری از جمال بود، نه مهری و کریم قصد رفتن داشتن. عمه شک کرده بود و سعی میکرد یه جوری که بهشون بر نخوره از زیر زبونشون بکشه که دلیل نرفتنشون چیه. و آخر سرم اونقدر دمپر کریم تاب خورد تا تونست کریم کم حرفو به حرف بیاره. از قرار معلوم حلیم خاتون توی خونش حسابی به مهری زور میگفته و ازش بیگاری میکشیده. و وقتی کریم سعی میکنه جلوی این کاراشو بگیره، عصبی میشه و جفتشون از خونه پرت میکنه بیرون. این حرفا رو وقتی عمه خانم واسه بیبی تعریف میکرد شنیدم. عمه عصبی روی پاش میکوبید و میگفت زنی که یه جادوگر اون بنچاق زمینی هم که بهش داده بودم و برداشته واسه خودشو نداده به این پسره. بیبی هم ناراحت سر تکون میداد. آخه زن حسابی، این چه کاری بود با این دختره کردی؟ پسر 30 سالشه ولی جز تنبون پاش هیچی از خودش نداره. عمه یهو براق شد تو صورتش. چه خاکی تو سرم میکردم. هان میذاشتم ور دلم بمونه تا گیساش رنگ دندوناش بشه. اینجوری لااقل اسم یه مرد روشه. جالب بود که عمه هنوزم از کارش پشیمون نبود. بیبی جواب داد دیگه کاریه که شده. حالا به تیمور خان میگم یه جایی واسهشون جور کنه. شرمندتم خواهر. نمیتونم بگم همینجا یه اتاق واسهشون آماده کنن. عمه گلبست با این حرف بیبی خجالت زده سرشو زیر انداخت. دشمنت شرمنده خواهر. خدا از بزرگی کمتون نکنه. میدونم با دیدن مهری کنار اون مرد چقدر اذیت میشی. ولی به خدا چاره‌ای نداشتم. چند روزی عمه و بیبی اونقدر دور و بر خان پلکیدن و تو گوشش خوندن که کریم به خاطر مهری تو روی حلیم خانم وایساده که بالاخره خان بابا قبول کرد کمکشون کنه تا نزدیک امارت یه خونه نقلی جور کنه و توی ده خودمون بمونه. از اینکه مهری برگشته بود همه خوشحال بودن. اما گلنسا هنوزم عین شیر زخ خورده بود و کسی جرئت نداشت بهش بگه بالا چشم دبرو. 10 روزی از گم شدن جمال میگذشت و یه حسی ته دل من میگفت شاید دیگه هیچ وقت بر نگرده. اگه بر نمیگشت چقدر به نفع من میشد. با خیال راحت میشستم زیر سایه خان بابا و بچه‌هامو بزرگ میکردم. ولی از یه طرفم دلم واسه گلنسا و دختراش میسوخت. جمال هرچی که بود پدر این دخترا بود و حضورش تو زندگیشون واجب. خوب درک میکردم اون حال و روز گلنسا رو. ولی اون به خونم تشنه بود و حتی جواب سلام منم نمیداد. انگار که رفتن جمال به یه معشوقه قدیمیش رو از چشم من میدید. مهری و شوهرش به خونه جدید نقل مکان کرده بودن و عمه خانم حسابی روحیه از دست رفتش رو به دست آورده بود و هر روز بین عمارت و خونه مهری در رفت و آمد بود. یادم عصر روز 11 بود که توی اتاق کنار بچه‌هام دراز کشیده بودم و به حرفای مهجبین گوش می‌کردم که میگفت زن داداش آخه چجوری تونست اینقدر زود علی رو فراموش کنه و اینقدر با کریم اخت بشه که اینطور به سال نکشیده شکمش بالا بیاد. دلم به خاطر قصه خوردنش گرفته بود. مهجبین حق داشت ناراحت بشه. غم از دست دادن برادر جوون چیز کمی نبود. ولی سعی کردم خودم رو کنترل کنم و نذارم رابطش با مهری که حالا آبستن بود خراب بشه. واسه همین گفتم کی گفته فراموشش کرده مهجبین جان؟ هر کی ندونه من یکی خوب میدونم که چقدر عذاب میکشه. و با این حرفم سعی کردم بهش بفهمونم منم شرایطم مثل مهریه. نه دیارا تو با اون فرق داری. تو به خاطر بچه‌هات مجبور شدی. اما اون که مجبور نبود. نفسمو کلافه بیرون دادم. مجبور نبود. دختر تو انگار یادت رفته عمه خانم با چه فضاحتی واسه شوهر جور کرد. خوب خودت وسط همین اتاق زار میزدی که همه با بنچاق زمین رازیشون کرده. مهجبین با شنیدن حرفام نگاه غمزده‌ش رو ازم گرفت و سرشو گذاشت روی زانوهاش. دلم واسش میسوخت. نمیتونست ببینه همبازی بچگیاش، کسی که قرار بود بشه زن برادرش، حالا کنار یه مرد دیگه خوشه. کنارش نشستم و دستم و دورش حلقه کردم.
عزیز دلم، مهری بی وفا نیست، ولی خب گاهی زندگی با آدم یه کارایی میکنه که مجبور تن به هر کاری بده. هرچند خودمم به حرفایی که میزدم ایمان نداشتم و گاهی تو دلم میگفتم مهری خیلی بی وفاست که تونست اینقدر راحت علی رو فراموش کنه. اما یهو یه حسی ته دلم به هم نهیب میزد که قضاوتش نکن. مگه تو ندیدی دیارا که از جونشم مایه گذاشت که این کار رو نکنه، ولی دختر بیچاره مجبور شد تن بده به خواسته بزرگتراش. مهجبین اومد به هم جوابی بده که یهو صدای همهمه و شلوغی باعث شد حرفش رو بخوره و با عجله بره پشت پنجره. وحشت زده کنار مهجبین ایستادم و زل زدم به دروازه عمارت که 4 تاق باز بود و مردم ده کیپ تا کیپ پشت در وایساده بودن. محمود همراه چند تا مرد جوان دیگه سعی می‌کردن یه نفر رو به زور بیارن تو حیاط که یهو اومدن داخل و دیدیم جماله. مهجبین با دیدن صورت زخمی جمال جیغ کوتاهی کشید و هول و دستپاچه دوید سمت حیاط. دستم رو روی دهنم گذاشته بودم و با ترس به جمالی نگاه می‌کردم که تن بیجونش روی زمین کشیده می‌شد. بهار با صدای جیغ مهجبین از خواب پریده بود و همینجور گریه می‌کرد. مجبورن از رفتن به حیاط دل کندم و بهار تو آغوشم گرفتم و دوباره رفتم پشت پنجره. رفته کل عمارت توی حیاط جمع شده بودن و دور جمال حلقه زده بودن. صدای جیغ زدنای گلنسا و گریه‌های پی در پی دختراش اما مو به تن آدم بلند می‌کرد. خان بابا بدون اینکه خم به ابروش بیاره روی ایوون بحثاش تکیه کرده بود و زور زده بود به جماعتی که پشت دروازه ایستاده بودن. به دستور خان بابا دروازه عمارت بسته شد و تمام اهالی ده پشت دروازه از اتفاقات توی عمارت بی‌نصیب موندن. فکر می‌کردم جمال مرده، ولی وقتی دیدم بیبی با خیال راحت دستور داد تا ببرنش توی اتاقش، فهمیدم هنوز زنده است و فقط کمی زخم و زیلی شده. ناامید بهارو که دوباره به خواب رفته بود توی رخت خوابش گذاشتم و از اتاق بیرون زدم. همه توی اتاق گلنسا جمع بودن. جمال توی رخت خواب افتاده بود و تمام صورتش کبود و زخمی بود. گلنسا بالا سرش نشسته بود و با دستمال نخی و آب سعی می‌کرد خون خوش شده روی پیشونیشو پاک کنه. جمالم چشماشو بسته بود، ولی هر از گاهی از درد پلکاشو روی هم فشار میداد. همه توی سکوت به حرکات دست گلنسا که با عشق سعی می‌کرد از جمال پرستاری کنه نگاه می‌کردن. باورم نمی‌شد این زن مظلوم همون گلنسای درنده که خودمون باشه. صدای محمود که داشت جریان واسه خان بابا تعریف می‌کرد باعث شد سکوت اتاق شکسته بشه. تیمور خان، بچه آدم باغ انگور پیداش کردن. میگن یه سگ کشونده بودشون اونجا. نمیدونم که، ولی نامردا تا میتونستن کتکش زده بودن و ولش کرده بودن. خان بابا بعد از شنیدن حرفای محمود با اخم در هم اومد توی اتاق و رو به جمال که هنوزم چشماش بسته بود تشر زد. نمیدونم کجا چه کاری کردم که خدا تو رو انداخت تو دامنم. به ولای علی اگه یه بار دیگه این کارو بکنی قید همه چیزو میزنم و از ارث محرومت میکنم جمال. شانس آوردی شدی تنها وارثم، وگرنه همین امروز جون تو ازت میگرفتم. خوش ندارم خانه آینده ده اینجوری جلوی چشم رعیت جماعت خار و خفیف بشه. پس زود سر پاشو. واسه اون زنم برنامه دارم. خوبیت نداره اینجوری زندگی کنی. جمال با شنیدن این حرف خان بابا لای پلکشو باز کرد. برق خوشحالی توی چشماش نشون میداد عاشق اون زنه. همون زن کذایی که به جز من همه از وجودش خبر داشتن. گلنسا با حرص دستمالو توی سینی پرت کرد و از اتاق رفت. حقم داشت. حضور زن سومی که جمال اینقدر خاطرخواش بود قطعاً واسه گلنسا یه تهدید بود. اما من خوشحال شدم. خوشحال که شاید اون زن با اومدن شر جمال از زندگی من کم میکرد. حرفای خان بابا باعث شد جمال خیلی زودتر از چیزی که فکرشو میکردیم از رخت خواب بیرون بیاد و با دست و سر بسته شده همراه محمود برای آوردن معشوقه قدیمیش از عمارت بیرون بره. بیبی دائما به جون خان بابا غر میزد که کار اشتباهی بوده و اینجوری باعث میشه افسار همه چیز از دستشون در بره. اما خان بابا عین همیشه خونسرد و آروم روی تشک‌چش نشسته بود و در جواب حرفای بیبی فقط یه جمله میگفت: زن، من چاره دیگه ای ندارم. اون تنها وارث منه. اون روزا خان بابا رو خوب درک میکردم. جمال تنها پسری بود که واسش مونده بود و خان بابا سعی داشت با این کارش جلوی حرفا حدیثای مردم رو بگیره. درست 1 روز بعد جمال و محمود همراه زن جوون و دختر بچه‌ای برگشتن عمارت. همه اهالی خونه از جمله خودم توی راه رو صف کشیده بودیم واسه دیدن زنی که جمال اینجوری دلباختر شده بود. از پس قد بلند مهجبین گردن کشیدم تا بتونم چهره زن رو ببینم. میخواستم ببینم چی داره که این همه سال جمال نتونسته بی خیالش بشه.
با دیدن زنی با ریخت و قیافه معمولی اما حسابی تو ذوقم خورد. نگاهمو دوختم به گلنسایی که روبرو ایستاده بود و توی زیبایی هیچی کم نداشت و حالا واسه این که در مقابل هووش کم نیاره حسابی سرخاب سفیداب کرده بود و لباس نوی خوشرنگی تن زده بود و با تکبیر به زن نگاه میکرد. دروغ چرا؟ واسه یه لحظه دلم به حالش سوخت. به خاطر غروری که له شده بود و سعی میکرد نشون بده این خیالشم نیست. بیبی به دستور خان بابا به معشوقه جمال خوش آمد گفت و همگی پشت سرشون راهی مهمون خونه شدیم. دختر بچه‌ای که دستش توی دستای اون زن جوون بود و طبق حرف و حدیثایی که شنیده بودم حدس می‌زدم دختر جمال باشه، با دقت و ذوق و شوق به در و دیوار عمارت نگاه می‌کرد. همه دور تا دور مهمون خونه نشسته بودیم. یاد روزی افتادم که احمد منو به خانواده‌اش معرفی کرد. یاد سینی شیرینی که گلنسا دور مهمون خونه تاب داد. یاد حرفای جمال و عمه خانم. با اینکه 1 سالم از اون روزا نگذشته بود، ولی حس می‌کردم خیلی ازشون فاصله گرفتم. سرنوشت توی این چند ماه چه چیزایی که واسم ننوشته بود، چه خوابایی که ندیده بود. سعی کردم بغضی که با یادآوری خاطرات اون روز نشسته بود تو گلومو پس بزنم. خان بابا گلوشو صاف کرد و زل زد به یه نقطه نامعلوم. لحن صداش هیچ شباهتی به اون روزی که میخواست موافقتشو با ازدواج من و احمد اعلام کنه نداشت. اون روز شاد بود و از ته دل قهقهه میزد. برق چشماش و زنگ صداش هنوزم که هنوزه تو خاطرمه. اما امروز حرفاش بوی غم و غصه میداد. پرده اشک تو چشماش نشون از بیچارگی بود. یه روزی من با این وصلت مخالفت کردم چون میخواستم دختری رو برا پسرام بگیرم که اصلا نسبشون رو خودم بشناسم. چون قرار بود دختر برادرمو واسه پسرم بگیرم و نمیتونستم زیر قولم بزنم. اگه اون روزا میدونستم زندگی یه همچین خوابایی واسم دیده، هیچ وقت جلوی این وصلت رو نمیگرفتم. همه سکوت کرده بودیم و صدای جز نفس کشیدنای هرسی گلنسا به گوشم نمیرسید. سعی میکردم نگاهم به صورت عصبیش نیفته تا مبادا بعدن هرسشو سرم خالی کنه. اما خواه ناخواه هر از چندگاهی نگاهمون به همدیگه یره میخورد. خان بابا بعد از چند لحظه دوباره شروع کرد. اشتباه از طرف من بوده که این 2 جوون مجبور شدن چندین سال با عقد موقت سر کنن. ایشالله خدا از سر تقصیراتم بگذره. از این به بعد این دختر عروسمه و بچه‌شم مثل باقی نوه‌هام توی همین عمارت حق و حقوق داره. تنها شرطم واسه جمال اینه که نباید بین این 3 زن فرق بذاره. جمال ذوق زده دستشو روی چشمش گذاشت. چشم خان بابا، هرچی شما بگید. با ورود زنی که بعدها فهمیدم اسم خودش بانو و اسم دخترش نرگسه، جمال 180 درجه تغییر کرد. انگار که اون جمال بد اخلاق بی‌عصاب رفته بود و جاش یه مرد خوش سر و زبون و خوش اخلاق اومده بود. اونقدر این تغییر رفتارش واسم عجیب بود که باور نمی‌کردم این همون آدم باشه. همون روز اولم بیبی به ننه آفتاب و دختر رو دستور داد تا یه اتاق واسه بانو آماده کنن. از وقتی بانو رو دیده بودم کنجکاو شده بودم بفهمم که این زن که بر او روی آنچنانی نداره چی داره که جمال این همه بهش دل بسته. البته زیادم طول نکشید تا فهمیدم همه چیز به ریخت و قیافه نیست. این زن از اون زنای زرنگ و 7 خط بود که نه تنها جمالو بلکه بیبی و خان بابا رو هم عین موم تو چنگش گرفته بود. فردا که روزی که بانو وارد عمارت شد، خان بابا ملا محمد رو آورد تا عقد جمال و بانو رو دائمی کنه. بانو اونقدر سر و زبون داشت و با سیاست رفتار میکرد که گاهی وقتا علاوه بر گلنسا منم بهش حسادت میکردم. البته نه در جایگاه جمال و به عنوان هوو، بلکه به عنوان جاری و عروس اون خانواده. اونقدر زرنگ بود که توی همون هفته اول خودش رو تو دل همه جا کرده بود و انگار نه انگار که این زن همونیه که تمام این سالها به خاطر مخالفت این جماعت از شوهرش دور مونده. با برگشتن مهری و اومدن بانو به عمارت، حسابی زندگی در عمارت جریان پیدا کرده بود و سر همه شلوغ شده بود و کمتر کسی وقت میکرد یه گوشه بشینه و عزا بگیره. البته بجز منی که با دیدن عاشقانه های جمال و بانو یاد عشق از دست رفتم میافتادم و دلم خون میشد واسه احمدم. بانو نیومده تمام امور عمارت رو توی دستش گرفته بود و با چرب زبونی کردن نمیذاش بیبی دست به سیاه و سفید بزنه و همین کارش باعث شده بود گلنسا بیشتر از قبل احساس خطر کنه و واسه گرفتن امور عمارت توی دستش به فکر چاره بیفته. دروغ چرا؟ منم احساس خطر کرده بودم. منی که مادر تنها نوه پسر توی اون عمارت بودم و تا اون روز همه میگفتن خانم بزرگ آینده عمارت تویی، با این کار بانو احساس خطر کردم. اون روزا رسما بین بانو و گلنسا یه دوئل بزرگ شده بود که هر کدوم واسه بیرون انداختن اون یکی از گود هر کاری میکردن. با این تفاوت که بانو زرنگ بود و با سیاست رفتار میکرد.
و جمالو توی چنگش نگه داشته بود. اما گلنسا ساده لوحانه با نقشه ها و زیرافزنی‌های بچگانه خودش رو بیشتر از همیشه از چشم همه انداخته بود و بانو رو عزیزتر کرده بود. با دیدن کارهای اشتباه و مسخره گلنسا یاد روزی افتادم که سم ریخته بود لابلای شیرینیای محلی ننه افتاد تا به خوردم بده و از شهرم خلاص بشه. اون روزا نه من حبوش شده بودم و نه از جنسیت بچه توی شکمم مطمئن بود و حسادتش فقط و فقط به خاطر ترسی بود که توجه اهالی امارت به من تو جونش انداخته بودن. برعکس گلنسا اما من کاری به کار بانو نداشتم و بی توجه به کاراش سرم گرم بزرگ کردن بچه‌هام بود. 1 ماهی از اومدن بانو به امارت می‌گذشت و اواخر شهریور ماه بودیم. حال و روز من اما گرفته و داغون بود. داغون‌تر از هر زمانی. یاد و خاطره سال گذشته و جشن عروسیم با احمد باعث شده بود افسردگی بیاد سراغم و بیش از پیش گوشه گیر بشم. عمر خوشی و خوشبختی من حتی به 1 سالم نکشید و با دیدن بچه‌های بی پدرم داغ دلم تازه تر می‌شد. روزایی که بانو و گلنسا سر تصاحب امارت با هم می‌جنگیدن، من تو دنیای سیاه و پر از غم و غصه خودم غرق بودم. 3 شب اول هفته رو جمال اتاق بانو بود. 3 شب بعد رو هم پیش گلنسا و جمعه ها این موهبت قسمت من می‌شد. منی که تو افسرده ترین روزای زندگیم به سر می‌بردم و هرچی ننه آفتاب زیر گوشم میخون تا دل جمالو به دست بیارم تو کتم نمیرفت. من بعد از احمدم نمیتونستم به کسی دل ببندم. دیگه چه برسه به جمالی که چشم دیدارشو نداشتم و ازش متنفر بودم. جمعه بود و اواخر شب که جمال تقی به در زد و وارد اتاقم شد. از سر شب اونقدر گریه کرده بودم که تمام صورتم پف کرده بود و چشمام به زور از هم باز میشد. با صدایی که از شدت گریه گرفته بود اجازه دادم بیا تو. سلام داد و جواب سلامشو با آهستگی دادم. اون شب برعکس همیشه که بدون اینکه نگام کنه رخت خوابشو کنج اتاق مینداخت و پشت بهم میکرد و میخوابید، برگشت و دقیق نگام کرد. از نگاه یهویی و خیرش خجل لذت دستی روی صورتم کشیدم و رد اشکامو پاک کردم و تو خودم جمع شدم. چند قدمی بهم نزدیک شد و روبروم نشست. چی شده؟ چرا چند روزه چپیدی تو این اتاق و آبغوره میگیری؟ اگه از اومدن بانو ناراحتی، باید بگم که من از اولم تو رو نمیخوام. عصبی میونه حرفش وریدم. نه خیر، ربطی به بانو و زندگی شما نداره. واسه زندگی خودم ناراحتم. از چیزی که خیلی حرصم میگرفت این بود که جمال فکر میکرد اون واسه من خیلی مهمه. تو تمام این مدت جوری رفتار کرده بودم که بفهمه هیچ اهمیتی واسه من نداره. اما انگار خودشو زده بود به کوچه علی چپ و دوست داشت اینجور فکر کنه که من دوستش دارم و خاطرشو میخوام. با این حرفم اخماشو کشید تو هم. واسه چیش ناراحتی؟ دیگه بهتر از این موقعیت رو کجا میتونستی گیر بیاری؟ نشستی زیر سایه من تو عمارت اربابی، بچه‌های داداشم رو بزرگ میکنی. دیگه چی میخوای؟ به سختی بغضم رو خورد دادم و سرم رو زیر انداختم که دوباره صداش بلند شد. دردت چیه دیارا؟ فکر نکن خرم نمیفهمم. قشنگ 1 هفته از چپیدی تو این دخمه و عزا گرفتی. یادت نره قول دادی خوب نقش بازی کنی تا خانم بزرگ نفهمه. من حوصله پیله کردنای اونو ندارم. گفته باشم بغض لعنتی یه جوری نشسته بود تو گلوم که توان حرف زدن نداشتم. چند لحظه‌ای بینمون سکوت برقرار بود تا بالاخره تونستم حرف بزنم. سال پیش همین موقع ها بود که من شدم زن احمد و زندگیمونو با هم شروع کردیم. حقیق گریه هام اجازه نداد بگم دارم چه دردی رو تحمل میکنم. دستم رو روی صورتم گذاشتم و به اشکام اجازه باریدن دادم. دیگه خسته شده بودم از خودداری. نمیدونم چقدر گذشته بود که بالاخره اشکام بند اومد و صدایی از جمال در نیومد. با شک و تردید دستم از روی صورتم برداشتم. خیال میکردم وقتی داشتم گریه میکردم رفته تو رخت خوابش خوابیده. اما هنوزم همونجا روبروم نشسته بود و نگام میکرد. شاید زیادی خوشبینانه باشه اگه بگم حلقه اشک رو توی چشمای جمال دیدم. ولی دیدم. جمال دستی به صورتش کشید و نفسشو صدادار بیرون داد و نگاهی به بچه‌ها که تو خواب ناز بودن انداخت. نمیدونم حکمت خدا چی بود که این بچه‌ها دنیا نیومده یتیم شدن. ولی قول میدم تا روزی که زنده‌ام واسهشون پدری کنم. نگران نباش. جمال با اومدن بانو واقعا عوض شده بود. وقتی این حرفا از دهنش شنیدم جا خوردم. باورم نمیشد این جمال باشه که اینطور صحبت میکنه. اون شب با این حرف جمال کمی حالم بهتر شد و حداقل تا صبح گریه نکردم و یه شبو بدون گریه به سحر رسوندم. اما تا خود صبح پلک روی هم نذاشتم و به حرفاش فکر کردم. همچین بیرا هم نمیگفت. اون که کاری به کار من نداشت. منم راحت زیر اسم اون میتونستم بچه‌هامو بزرگ کنم و کسی به عنوان یه زن بیوه کاری به کارم نداشته باشه. مگه من جز این چی میخواستم؟
اما از اون شب به بعد حس می‌کردم توجه جمال نسبت به هم بیشتر شده و هر جا می‌رفتم نگاهش رو دنبال خودم حس می‌کردم و اونجایی حسم به یقین تبدیل شد که حساسیت بانو که تا اون روز اصلا منو داخل آدم حساب نمی‌کرد روز به روز زیادتر می‌شد و دیگه من مطمئن شده بودم که احتمالاً جمال به هم یه حسایی داره. کل هفته به همین منوال گذشت و حساسیت بانو لحظه به لحظه بیشتر می‌شد تا اینکه جمعه رسید و نوبت اومدن جمال به اتاق من بود. از سر شب بانو حالش خراب بود و با یه دستمال سرشو بسته بود و با صدای گرفته و لرزون میگفت حالش بده و سردرد امونشو بریده. شاید اگه اون موقع‌ها عقل الانمو داشتم میفهمیدم تموم این کاراش نقش بازی کردنه و نمیخواد بذاره جمال توی اتاق من بخوابه. جمال که نفسش به نفسای بانو بند بود ترجیح داد اون جمعه شب رو کنار اون بمونه و ازش پرستاری کنه. نگاه شاد و شنگول بانو رو فردای اون روز هیچ وقت یادم نمیره. نگاهی که میگفت من همیشه برنده میدونم و احدی توان جنگیدن با من نداره. تو دلم به این کاراش میخندیدم که پیش خودش خیال میکرد من واسه به دست آوردن دل جمال مظنون نمایی میکنم. نمیدونست که جمال واسه من پس چیزی ارزش نداره. از صبح بانو به خاطر اینکه به خواستش رسیده بود با دمش گردو میشکن. دروغ چرا؟ شاید یه ذره ته دلم ناراحت بودم. البته نه به خاطر نیومدن جمال که من از خودم بود تا 100 سال سیاه گذرشم به اون اتاق نیفته، بلکه به این فکر میکردم که بانو به هر چی که میخواد خیلی سریع میرسه و من این آدمای احمق نشستم و تماشاش میکنه. شاید همین افکار بچگانه‌ای که به ذهنم هجوم آورده بود باعث شد تن بدم به این کارای احمقانه و تصمیم بگیرم با کشوندن جمال سمت خودم بهش نشون بدم یه منماس چقدر کره داره. توی این مدت خوب فهمیده بودم که جمال از زنی که دائما در حال نقشه چینی و خال زنک بازی باشه خوشش نمیاد. اینو از رفتار زیرکانه بانو یاد گرفته بودم. آخه هیچ وقت اهل چغلی کردن و بد و بیراه گفتن نبود. درست برعکس گلنسا. بانو آبزیرگاه‌تر از این حرفا بود. واسه همین تصمیم گرفتم با مظلوم نمایی و به رحم آوردن دل جمال به قول معروف گفتنی افسارشو به دست بگیرم. انگار که یه حس این خوره افتاده بود به جونم و میگفت باید پوزه این بانو رو به خاک بزنی. تمام اون روز سعی کردم در حالی که یه قیافه گرفته و ناراحت به خودم گرفتم دم پر جمال تاب بخورم. حتی موقع نهار و شامم لب به غذا نزدم و فقط باهاش بازی کردم. خان بابا که تمام حواسش به خورد و خوراکم بود سر سفره با صدای بلند گفت عروس چرا چیزی نمیخوری؟ میدونستم منظورش منم. قلبم به تپش افتاده بود. آب دهنمو به زور قورت دادم و خجالت زده لب زدم. خان بابا شرمنده، من چند روزیه حالم خوش نیست. یاد احمد افتادم، دلم خیلی گرفته. اون لحظه با دیدن قیافه ناراحت و غمزده خان بابا بغضم ترکید و اشکام روونه گناهام شد و با یه عذرخواهی ازش از مهمون خونه زدم بیرون. حتی خودمم باورم نمیشد واسه خاطر لجبازی با بانو این کارا رو کرده باشم. چیزی از اومدنم به اتاق نگذشته بود که تقی به در خورد. با دیدن جمال تو چارچوب در جفت ابروهام از تعجب پرید هوا. وقتی اومد داخل و در و پشت سرش بست باورم نمیشد اومدن به اتاق منو بموندن پیش بانو ترجیح داده باشه. انگار تیرم به هدف خورده بود و تونسته بودم به اون چه که میخواستم برسم. اونم به همین زودی. به زور لبخندی که رجوجانه سعی داشت بشینه روی لبمو کنترل کردم. جمال که آروم اومد تو اتاق و در و پشت سرش بست قلبم محکم به دیوارهای سینم میکوبید. هر کاری از دستم برمی اومد و از صبح انجام داده بودم تا بکشونمش به اتاق خودم. و حالا مثل چی از کرده خودم پشیمون بودم. من واسه خاطر یه لجبازی بچگونه با بانو تن به این کارا داده بودم. وگرنه به هیچ وجه دلم نمیخواست جمال ذره‌ای به من نزدیک بشه یا خدای نکرده زبونم لال انگشتش به من بخوره. چه رسد به افکاری که به ذهنم هجوم آورده بود و پس زدم و اخمامو در هم کشیدم و پتو رو دور خودم پیچوندم. جمال رفت و پشت پنجره نشست و نگاهش رو روی بچه‌ها که خواب بودن چرخون. ببخشید شب نتونستم بیام پیشت. حال بانو زیاد رو به راه نبود. از حرفی که زد عرق سرد نشست رو تنم. تقصیر خودم بود. خودم یه جوری رفتار کرده بودم که فکر کنه از نیومدنش ناراحتم. سعی کردم موضع خودم رو حفظ کنم و خودم رو اصلا نبازم. و با صلابت گفتم چرا فکر کردی نیومدنت باعث ناراحتی من شده؟ معذرت خواهی لازم نیست. من خوشحال میشم اگه دیگه هیچ وقت نیای به این اتاق. جمال که انگار حسابی از لحن عصبی و رفتارم جا خورده بود خودش رو جمع و جور کرد و اخماشو کشید تو هم. من فقط واسه خاطر بیبی گفتم. وگرنه خودت که هیچی. از شدت حرص صداش میلرزید. میتونستم بفهمم چه حالی داره. به خیال خودش من عاشق شده بودم و
اون با امشب اومدنش توی اتاقم تیر خلاصو بهم میزد. ولی با رکبی که خورد حالا شده بود چوب 2 سر سوخته. هم بودم پیش بانو رو از دست داده بود و همینجا بی نصیب مونده بود. اون شب جمال جوری به حالت قهر پشتشو کرد بهم و خوابید که حتم داشتم دیگه هیچ جمعه‌ای پاشو توی اتاقم نمیذاره. حتی به زور بیبی نصرت. با خیالی راحت از اینکه هم تونسته بودم پوزه بانو رو به خاک بمالم، هم تونسته بودم به ظاهر جمالو بکشونم سمت خودم و حالا اینطور خارو خفیفش کنم و بی خبر از اتفاقاتی که در انتظارم بود، سرم رو روی بالش گذاشتم و خوابیدم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.